مرکز مطبوعات ملی دوشنبه روز 3 آگوست سال 2022 خبر داد که امید ایسویف نام راننده تاکسی برای به طلبندگی جلب کردن یک پیرزن معیوب و دول بستن این پیرزن طلبنده به 7 شبانه روز حبس مأموری محکوم کردند. گفته می شود در نتیجه سنجش از جانب کارمندان شعبه وزارت کارهای داخلی یک نویه فردوسی معاین کرده شد که شهروند ایسویف امید حاجی مرادویچ سال تولدش 1992 استقامت کننده نویه رودکی راننده автомاشین تمغه اوپل رقم قید دولتیش 2440 تحت 07 یک پیرزن معیوب گروه یکم را برای طلبندگی جلب نموده است. نام برده توسط автомاشین خود هر روز پیرزن امدیهاش را برای به طلبندگی مشغول گردیدن به شهر دوشنبه می آورده است. ضمن پرسش معاین گردید که ایسویف امید همه روزه قسمت زیاد مبلغ‌های با این را به دست آورده پیرزن را از آن خود نموده قسمت کمی از آن را به خود پیرزن میداده است. گفته می شود در اطلاعیه میلیسیا با نظرداشت دولت مذکور نسبت به ایسویف امید پروتکل حقوق ویرانکنی مأموری ترتیب داده شده با قرار دادگاه نسبتش جزا در نمود حبس مأموری به مهلت 7 شبانه روز تطبیق کرده شد. بسیاری ها در زیر این خبر رفتار راننده تاکسی را محکوم کردند.